درود بر شما. امروز میخوایم در رابطه با مولتیمتر کمی با هم صحبت کنیم. در اینجا شما دو تا مدل مولتیمتر میبینید. این مولتیمتر عقربه‌ای یا آنالوگه و این مولتیمتر دیجیتال. برای کار تو الکترونیک ما به دو تا ابزار حتما نیاز داریم. یکی هویه و دومی مولتیمتر. حالا چه چیزی رو امروز میخوایم بررسی کنیم؟ میخوایم گزینه‌های مولتیمتر رو بررسی کنیم، چند تا قطعه رو تست کنیم و در نهایت هم یک آزمایش برای نوسان ولتاژ در مولتیمتر آنالوگ و دیجیتال به صورت همزمان انجام بدیم تا ببینیم که کدوم یکی از این مولتیمترها دقیق‌تر عمل میکنه. این مولتیمتر ویکتور VC97 است. بیشتر دوستان این مولتیمتر رو دارن. پس من روی این مولتیمتر صحبت میکنم. اولین سوال اینه که چرا ما به بعضی از مولتیمترها میگیم آتو رنج؟ به این مولتیمتر دقت بفرمایید. مثلا اگه من بخوام ولتاژ رو اندازه بگیرم، ولتاژ یک باتری رو، میدونم باتری من 9 ولته. پس هیچ وقت نمیام روی 1.5 ولت بذارم. سلکتور یا انتخابگر رو میذارم روی 9 ولت. اگر باتری بیشتر ولتاژ میده میذارمش رو 12 ولت. یا میخوام اوم یک قطعه رو بسنجم مثل مقاومت. مقدارش رو تقریبا میدونم. مثلا میدونم 5 کیلو اوم است. پس سلکتور رو میذارم روی 8 کیلو اوم. این حالت ها دستی هن. پس این مولتیمتر این بخشش به صورت دستی کار میکنه. ولی اگر من مقادیر رو ندونم مولتیمتر میتونه به من کمک کنه. برای این کار از بخش آتو استفاده میکنم. یعنی به جای اینکه میزان اوم رو خودم دستی تعیین کنم، سلکتور رو در اینجا میذارم رو حالت او. پس در اینجا حالت آتو رنج میشه. یعنی خودش میاد تشخیص میده که مقدار چقدره. در این مولتیمتر حالت آتو رنج رو داریم. به عنوان مثال اگر من بخوام میزان اوم رو اندازه گیری کنم، فقط کافی این سلکتور رو بذارم رو حالت اوم. پس دیگه نیاز نیست که مقداری رو برای مولتیمتر تعریف کنم. پس من اگر بخوام ولتاژ این باتری رو اندازه بگیرم، فقط کافی سلکتور مولتیمتر رو حالت DC تنظیم کنم. خودش میاد ولتاژ باتری رو در نمایشگر به من نشون میده. هر مولتیمتری یک صفحه داره، چند تا دکمه، یک سلکتور و 2 تا پروب. این پروب های مولتیمتر یک قرمز یکی مشکی. مشکی به عنوان مرجع هست. روی کام متصل میشه. این پروب قرمز اگر در اینجا باشه، ولتاژ، او، فرکانس، دیود، تست بوق، خازن و تمپریچر یا گرما رو اندازه میگیره. حالا اگر پروب قرمز رو در بیاریم، بذاریم در اینجا، میتونیم میلی آمپر رو اندازه بگیریم و اگر در اینجا بذاریم میتونیم آمپر رو اندازه بگیریم. پس پروب رو در میاریم و در اینجا قرار میدیم. حالا سلکتورم باید در حالت آمپر قرار بگیره یا میلی آمپر، به شرطی که در اینجا قرار داده باشیم. دوباره میذارمش سر جاش. من در ادامه درس جریان یک لامپ رو به کمک مولتیمتر اندازه میگیرم و به شما نشون میدم. برای روشن کردن مولتیمتر فقط کافیه سلکتور رو از حالت آف خارج کنیم. در این ورم حالت آف داره. پس مولتیمتر روشن میشه، یه تک بوق میزنه. دوباره بذارم حالت آف، مولتیمتر خاموش میشه. حالا با توجه به قطعه‌ای که میخوایم اندازه گیری کنیم، باید سلکتور رو حالت مناسب قرار بدیم. مثلا برای ولتاژ های متناوب رو حالت V با این علامت، برای ولتاژ مستقیم یا DC رو حالت V با این علامت که در ادامه به اون خواهیم رسید. در اینجا 4 تا دکمه وجود داره. دکمه هولد یا نگه داشتن مقادیر رو نگه می‌داره به صورت ثابت. اگر فشرده نگه دارم، نور پس زمینه روشن میکنه. دکمه ریلیتیو یا وابسته. اگر این دکمه رو فشار بدم، مولتیمتر مقداری رو که اندازه‌گیری میکنه نسبت به مقداری که قبلا ثبت شده به ما نشون میده. یعنی اول یک مقدار اولیه رو ثبت میکنه و بعد تفاوت بین مقدار اولیه و مقدار بعدی رو به ما نشون میده. مثلا ما میتونیم تفاوت ولتاژ روی یک نقطه رو نسبت به یک نقطه دیگه اندازه‌گیری کنیم. دکمه رنج برای تغییر حالت دامنه هست. به این ممیز دقت کنید.
حرکت کرد به اینجا. پس میتونیم مقدار دقت مولتیمتر رو با رنج تغییر بدیم. یه مثال بهتون نشون بدم. مولتیمتر رو در حالت اوم میبرم. دو تا پراپ ها رو به هم متصل میکنم. حالا به این ممیز که در اینجا قرار گرفته دقت بفرمایید. رو دکمه رنج میزنم. ممیز اومد اینجا. یکی رفت جلوتر. پس همونطور که میبینید رنج یا دامنه رو برای ما تنظیم میکنه. یه دکمه دیگه در اینجا داره به اسم سلکت. در اندازه‌گیری های خاص این دکمه فعال میشه. مثلا در حالت هرتز که برای فرکانس هست. در اینجا نوشته هرتز. حالا اگه دکمه سلکت رو فشار بدم رفت روی درصد. پس دو حالت رو در این اندازه‌گیری به ما میده. حالا میخوام مولتیمتر رو خاموش کنم. سلکتور رو یا اینجا رو آف میذارم یا در اینجا. این یک مولتیمتر عقربه‌ایه. گزینه‌های کمتری نسبت به مولتیمتر دیجیتال داره. در مولتیمترهای عقربه‌ای ما باید تقسیم بندی ها رو بلد باشیم و محاسبه انجام بدیم. مثلا میخوایم مقدار یک مقاومت رو به دست بیاریم. باید سلکتور رو در جای مناسب قرار بدیم و با توجه به اعدادی که در اینجا نوشته شده محاسبات رو انجام بدیم. پس کار با مولتیمتر دیجیتال راحت تره تا نسبت به مولتیمتر عقربه‌ای. مولتیمتر دیجیتال کمی تأخیر داره، مخصوصا روی نوسان ولتاژ که در انتهای ویدیو عملاً اونو بهتون نشون میدم. اول یه بررسی کلی روی این گزینه‌ها انجام بدیم. در اینجا حالت آف هست که دو طرف هست. این میلی ولت مقادیر خیلی کم رو اندازه میگیره. ولتاژ متناوب. این حالت مد در اینجا هم هست. بس ولتاژ متناوب، ولتاژ مستقیم یا همون دیسی. این ولتاژ متناوبه مثل برق شهر که الان براتون انجام میدم. این ولتاژ دیسی مثل باتری. این اوم هستش مربوط به مقاومت ها یا اوم یه تیکه سیم. این دیود هست. پس برای تست دیودها از این استفاده میکنیم. این تست اتصاله که ما بهش میگیم تست بوق یا تست بازر. این برای خازن هست. ظرفیت خازن رو با این میسنجیم. این هرتز برای فرکانس هست. HFE برای بهره ترانزیستوره. دوستانی که تجربه بیشتری دارن میتونن از این گزینه استفاده کنن. سانتیگراد و فارنهایت برای درجه حرارت هست. پراپ مخصوص داره که بهتون نشون میدم. این ستا مربوط به آمپرن. میکروآمپر، میلی آمپر و آمپر. ولتاژ DC و AC با هم هست به شرطی که این پراپ به اینجا متصل بشه. این مولتیمتر تا 10 آمپر رو میتونه اندازه گیری کنه. در حالی که این مولتیمتر تا 20 آمپر رو اندازه گیری میکنه. همه اینا یک فیوز دارن که پشت مولتیمتر قرار گرفته. در اینجا هم باتری قرار میگیره، هم اگر باز کنیم میتونیم فیوز رو ببینیم. این پروبی است که برای تست دما هستش. پس این بخش دما رو حس میکنه و این دوتا در اینجا قرار میگیرن. حالا میخوام چند تا تست رو انجام بدم. اول ولتاژ باتری یا DC رو میخوام اندازه بگیرم. پس سلکتور رو میذارم تو حالت DC. پراپ قرمز مثبت، پراپ مشکی منفی. پس قرمز رو به مثبت باتری، پراپ مشکی رو به منفی. ولتاژ باتری رو داریم میبینیم. 3.684 ولت. حالا میخوایم ولتاژ AC یا متناوب رو اندازه بگیریم. سلکتور رو میذارم در حالت ولتاژ متناوب. این یک ترانسه که ولتاژ متناوب به ما میده. من نمیخوام مولتیمتر رو به برق شهر متصل کنم. اگر تجربه شما زیاد نیست این کار رو انجام ندید. ترانس ولتاژ رو کاهش میده. ولتاژ برق شهر 220 ولت در اینجا وارد میشه، با توجه به تعداد دور سیم پیچ در این ور کاهش پیدا میکنه. میخوام از این گیره ها روی مولتیمتر استفاده کنم. این ترانس 3 سر هست، یعنی 3 سر خروجی داره. سر وسط و 2 تا سر کناری.
دو سر کناری ولتاژ بیشتری به ما میدن. اگه سر وسط رو انتخاب کنیم میتونیم با هر کدوم از اینا تست رو انجام بدیم. ولتاژ کمتر میشه. حالا ترانس رو به برق میزنم. دقت بفرمایید رو حالت ولتاژ متناوب 15-44. حالا اگر سلکتور رو ببرم رو حالت DC میبینیم که چیزی به ما نشون نمیده، چون مولتیمتر در حالت DC قرار گرفته و نمیتونه ولتاژ متناوب رو به ما نشون بده. حالا میخوام به کمک مولتیمتر عقربه‌ای ولتاژ این باتری رو اندازه بگیرم. سلکتور رو باید رو بخش DC قرار بدم، ولی چون این دستی هست نوشته 1.2 ولت، 3 ولت، 12 ولت. روی این باتری نوشته چه ولتاژی داره، ولی من چون مطمئن نیستم اینجا نوشته 3.6. یکم ولتاژ رو بالاتر میذارم. پس گذاشتم روی 12 ولت. پروب مشکی به منفی، پروب قرمز به مثبت. حالا روی صفحه مولتیمتر شما باید DC رو پیدا کنید. در اینجا نوشته. در اینجا باید عدد مربوطه رو روی همون رنج ما بخونیم. کمی خواندنش سخته، مخصوصا در بخش مقاومت ها. حالا اگر سلکتور رو بذارم روی 3 ولت، ولتاژ این باتری 3.6 ولته. ببینیم چه اتفاقی میفته. توجه بفرمایید. عقربه تا انتها حرکت میکنه، پس نشون نمیده که ولتاژ این باتری دقیقاً چند ولته. حالا برگردیم دوباره رو مولتیمتر دیجیتال. روی این بورد میخوایم تست بوق یا بازر رو امتحان کنیم. مولتیمتر به حالت تست بوق یا بازر هست برای حالت اتصال. پس شما اگر دو تا پروب رو به هم بزنید مولتیمتر بوق میزنه. پس من اگر بخوام یک مسیر رو چک کنم که ببینم آیا مسیر سالمه، یعنی اتصال از این نقطه به نقطه دوم برقرار هست یا نه، از تست بوق استفاده میکنم. به عنوان مثال این دو نقطه. فقط به یاد داشته باشید که شما وقتی صدای بوق رو میشنوید که بین دو نقطه زیر 50 اوم باشه. یک مثال بهتون نشون بدم. در اینجا 39 اوم هست و بوق میزنه. دقت بفرمایید 331 اوم. بس دیگه مولتیمتر بوق نخواهد زد. تست بوق کاربردهای زیادی داره، مخصوصا برای پیدا کردن قطعی مسیرها روی مدار یا قطعی سیم. مثلا این سیم، اگر ما دو طرف این سیم رو انتخاب کنیم نشون میده که این سیم سالمه. در مولتیمترهای آنالوگ ما تست بوق نداریم. در اینجا فقط تست اوم رو داریم. حالا میخوام تست اوم رو اجرا کنم. سلکتور رو در حالت اوم قرار میدم. با انتخاب مقاومت ها نشون داد 10 کیلو. پس میتونم مقدار اون رو ببینم. در اینجا یک مقاومت دیگه هست. نوشت 0.4. این مقاومت شانت هستش. مقدار خیلی کمی داره. ما برای اینکه بتونیم یک مقاومت رو تست کنیم باید یکی از پایه های اون رو خارج کنیم. ولی همیشه نمیشه این کار رو انجام داد. مثلا ما نمیتونیم این مقاومت های SMD رو خارج کنیم. پس تو این حالت شما یک مقاومت رو اندازه‌گیری کردید. اگر مقدار اون کمتر از چیزی بود که روش نوشته شده، مقدار عددی روی مقاومت‌های SMD یا سطحی نوشته شده، مقاومت‌های دیگه شبیه این مقاومت دارای رنگ بندی هستن. پس اگر مقدار کمتر بود به احتمال خیلی زیاد مقاومت سالمه. دلیل کم بودنش اینه که احتمال داره با یک قطعه دیگه موازی شده باشه. ولی اگر یک مقاومت رو انتخاب کردید مقدار بیشتری نشون داد، به احتمال خیلی زیاد اون مقاومت آسیب دیده.
ما از تست اوم میتونیم برای سلف هم استفاده کنیم. ترانسی که در اینجا قرار گرفته، منظورم این ترانس هست. پس میتونیم پایه هاش رو اندازه گیری کنیم. اگر به هم وصل باشن میزان اوم رو نشون میدن، حدوداً نیم. پس نشون میده ارتباط سیم داخل این ترانس قطع نشده. تست بعدی رو برای دیود انجام میدیم. مولتیمتر رو در حالت دیود میبرم. در اینجا نمادش دیده میشه. این یک دیود هست. طرفی که خط داره، یک نوار خاکستری یا نقره‌ای داره، کاتوده، و طرفی خط نداره، آنوده. کاتود منفیه، آنود مثبت. برای تست دیود رنگ پراپ ها مهمه. دقت بفرمایید، من قرمز رو گذاشتم سر خط دار. هیچ عددی به ما نشون نمیده، چون پروپ قرمز که مثبته روی سر خطدار یا کاتود یا منفی قرار گرفته. پس دیود هیچ هدایتی انجام نمیده. حالا پروپ قرمز رو میذارم سر آنود و پروپ مشکی رو سر خطدار. 596 هزارم. این همون فوروارد ولتیج هست یا ولتاژی که از دیود عبور میکنه. بستگی کامل به نوع دیود داره. ما غالبا بین نیم تا 7 دهم رو میبینیم. این در مولتیمتر دیجیتال بود. حالا در مولتیمتر آنالوگ. سلکتور رو در حالت اوم باید بذاریم. گزینه‌های مختلفی داره. من غالبا از X10 استفاده میکنم. حالا رنگ پراپ ها در اینجا برعکسه، برخلاف مولتیمتر دیجیتال. دقت بفرمایید، من پروپ قرمز رو میذارم سر آنود، پروپ مشکی رو میذارم کاتود. هیچ اتفاقی نمیفته. حالا برعکس، قرمز رو میذارم رو کاتود یا منفی. دیود هدایت میکنه. حالا اگر دیود ما سوخته باشه از هر دو طرف هدایت میکنه. ولی وقتی دیود نشتی داره، یعنی شما وقتی پراپ ها رو برعکس میکنید، در مولتیمتر آنالوگ عقربه کمی به سمت جلو حرکت میکنه. در مولتیمتر دیجیتال ما نمیتونیم نشتی دیود رو پیدا کنیم، ولی در مولتیمتر آنالوگ عقربه کمی به سمت جلو حرکت میکنه و نشون میده که این دیود نشتی داره. حالا میخوام یک خازن رو چک کنم. در مولتیمتر دیجیتال سلکتور رو تو حالت خازن میذارم. این دوتا خط. این خازن قطب منفی و مثبت داره. طرفی که خط داره منفیه. اول دوتا پایه هاشو به کمک یه جسم فلزی به هم بزنید تا دشارژ بشه. حالا پراپ منفی رو به طرف خطدار خازن، پروپ مثبت رو به پایه دوم. کمی صبر میکنیم. ظرفیت خازن رو نوشت 104 میکروفاراد یا 103 میکروفاراد. حالا میخوام در مولتیمتر آنالوگ این کار رو انجام بدم. همچنان در حالت تست اوم هستم، رو حالت X10. اول خازن رو دشارژ میکنم. پراپ قرمز رو پای مثبت، پراپ مشکی رو پای منفی. عقربه میره به سمت انتها، به سمت صفر، نشون میده خازن شارژ شده و آرام آرام برمیگرده که داره دشارژ میشه. اگر عقربه متوقف شد یعنی خازن به حالت اتصال هستش، ولی اگر آرام آرام برگشت به حالت اولیه یعنی خازن داره دشارژ میشه. اگر عقربه هیچ حرکتی نکرد یعنی خازن قطع شده. شما میتونید روی مقادیر X 1 کیلو، X 100 و X 1 هم امتحان کنید. چیزی که یادم رفت براتون بگم اینه که اول باید عقربه رو کالیبره کنید. دوتا پراپ رو به هم بزنید. به کمک ادجاست یا این ولوم دقت کنید. میتونید عقربه رو حرکت بدید.
روی عدد 0 نگه دارید. حالا برمیگردیم دوباره به مولتیمتر دیجیتال. در اینجا یک گزینه نوشته HFE برای تعیین بهره ترانزیستور. این ابزار همراه مولتیمتر شما هست. باید در اینجا قرار بگیره. در اینجا هم نوشته HFE. پس من اینو خارج میکنم. این قطعه رو اینجا جایگذاری میکنم. حالا باید ترانزیستورتون رو در اینجا قرار بدید. افرادی که تجربه بیشتری دارن میتونن از این بخش استفاده کنن برای تعیین بهره ترانزیستوره تا ببینن ترانزیستور دچار نشتی شده یا نه. حالا بهره ترانزیستور از کجا باید بدونیم؟ داخل دیتا شیت ترانزیستور نوشته شده. شما باید 3 تا پایه های ترانزیستور رو روی اینا قرار بدید. میتونید تست کنید. اگر پایه ها رو نمیدونید قرار بدید. اگر عدد رو به شما داد یعنی درسته. در اینجا درست نیست. همچنان غلطه. در اینجا درسته. نوشت بهره این ترانزیستور 283 هست. با توجه به دیتا شیت و شماره ترانزیستور این باید بررسی بشه. این عدد داخل دیتا شیت نوشته شده. پس استفاده از HFE برای افرادی است که تجربه بیشتری دارن. گزینه هرتز مربوط به فرکانس هست که در ادامه براتون میگم. گزینه سانتیگراد فارنهایت به ما دما رو نشون میده. باید از این پروب استفاده کنیم. پس این دوتا رو خارج میکنم. مثبت و منفیش مهم نیست. در اینجا نوشته تمپریچر. الان دمای محیط اتاق رو داره نشون میده. اگر با هیتر گرمش کنم دقت بفرمایید دما به سرعت بالا میره. شما میتونید این بخش رو به قطعه هم بچسبونید. مثلا به هیت سینک ها یا به ترانس. ببینید چقدر دما در اون بخش وجود داره. حالا میخوام تست جریان رو انجام بدم. در حالت میلی آمپر و آمپر، میکرو آمپر. من میخوام آمپر رو اندازه گیری کنم. پس روی اولین گزینه وای میستم. پراپ قرمز رو در اینجا، پراپ مشکی رو در اینجا. میخوام جریان مصرفی این لامپ رو اندازه بگیرم. منبع تغذیه یکی از سیم ها رو به لامپ وصل میکنم. حالا باید مولتیمتر به صورت سری قرار بگیره. پس پروپ مشکی رو به منفی منبع تغذیه میزنم. سیم دوم مولتیمتر رو به لامپ. الان حدود 700 اوم داره جریان میکشه. رو منبع تغذیه منم دقیقا نوشته 700 اوم. پس برای اندازه‌گیری جریان حتما مولتیمتر باید به حالت سری قرار بگیره و باید مصرف کننده متصل بشه. دوباره پروب رو برمیگردونم سر جای اصلیش. خب تا اینجا مولتیمتر ما به خوبی عمل کرده. ولی آیا مولتیمتر میتونه مرجع خوبی باشه؟ مولتیمتر هیچ وقت نمیگه که یک قطعه سالمه. فقط نشون میده که قطعه نسوخته. پس سلامت قطعه رو ما نمیتونیم با مولتیمتر به طور کامل تایید کنیم. پس مولتیمتر ما مرجع کاملا دقیقی نیست. حالا میخوام آخرین آزمایش رو براتون انجام بدم. میخوایم ببینیم مولتیمتر میتونه نوسان ولتاژ رو در حالت دیسی به درستی نشون بده یا نه. در این آزمایش من از اسیلوسکوپ هم استفاده میکنم. به کمک فانکشن ژنراتور یک سیگنال رو وارد اسیلوسکوپ میکنم.
شکل موج مربعی با فرکانس 20 هرتز، یعنی 20 بار در ثانیه قطع و وصل میشه. حالا مولتیمتر هم متصل میکنم. شما ولتاژ رو مشاهده میفرمایید. حالا مولتیمتر عقربه‌ای رو هم متصل میکنم. به لرزش عقربه دقت بفرمایید. یعنی داره نوسان رو به ما نشون میده. مولتیمتر دیجیتال خیلی کمتر میتونه این نوسان رو به ما نشون بده. اگرچه این آزمایش چندان درست نیست. فقط میخوام شما ببینید که اگر در مدار جای نوسان وجود داشته باشه، مولتیمتر عقربه‌ای با حرکت عقربه اونو به ما نشون میده. در حالی که مولتیمتر دیجیتال نمیتونه اون نوسان رو به خوبی نشون بده. بازم تاکید میکنم که این آزمایش چندان درست نیست. فقط برای نشون دادن نوسان توسط مولتیمتر عقربه‌ای من این حالت رو به کار بردم. در اینجا یک سیمپیچ وجود داره و سیمپیچ نسبت به تغییرات ولتاژ بسیار حساسه. در حالی که در مولتیمتر دیجیتال داده ها باید پردازش بشن و بعداً به نمایش در بیان. حالا میخوام بهتون نشون بدم که مولتیمتر چجوری میتونه فرکانس رو به کمک گزینه هرتز به ما نشون بده. مولتیمتر رو در حالت هرتز قرار میدم. فانکشن ژنراتور رو اول به اسیلوسکوپ متصل میکنم. حالا مولتیمتر رو متصل میکنم به سیگنالی که فانکشن ژنراتور داره میده. دقت بفرمایید 19 و 99 تقریبا همون 20 هرتزی که در اینجا داریم میبینیم. حالا فرکانس رو بالا میبرم. « 29 39 49 پس به خوبی داره فرکانس رو به ما نشون میده. رو دکمه سلکت میزنم، نشون داد 50%. یعنی زمانی که این پات روشنه 50%، زمانی هم که خاموش میشه 50%، که به اون دیوتی سایکل میگه. پس به کمک دکمه سلکت میتونیم بین وضعیت دیوتی سایکل و فرکانس تغییر حالت بدیم. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. ممنونم که این ویدیو رو هم نگاه کردید.